وارد سایت شرکت نواتل میشی، ثبت نام میکنی و با پرداخت هزینه تلفن ابری شرکت نواتل خریداری میکنی. تلفن‌های ابری مثل تلفن‌های شماره ثابت‌های ایران هستن. قدم دوم، اپلیکیشن اپ نواتل رو از توی وبسایتش توی گوشی تلفن همراهت دانلود میکنی. بعد از اینکه اپ نواتل تو گوشیت دانلود شد، باید بیای خط تلفنت رو در مرحله سوم روی گوشی، در واقع روی خط تلفن نواتلی که خریداری کردی دایورت کنی. خط تلفن همراه من همراه اوله، به همین خاطر پیش‌فرض ستاره 21 ستاره برای دایورت هم استفاده میکنن. بیایم این مرحله رو با هم عملیاتی انجامش بدیم. ستاره 21 ستاره و حالا شماره نواتلم رو با پیش شماره 021 که مال تهران هست در واقع وارد گوشی میکنم، مربع و شماره گیری میکنم. الان تلفن من تو حالت پرواز بودش، اینو نگرفت. بذاریم از حالت پرواز خارجش کنم. پس یادتون باشه قبل از اینکه تلفنتون رو تو حالت پرواز قرار بدین و شماره تلفنتون دایورت کنین. تجربه خوبی بود. ستاره 21 ستاره 021 شماره در واقع نواتل من، مربع و شماره گیری میشه. الان MMI کدی که در واقع پیش شماره دایورت منه انجام شد. میرم تلفنم رو با حالت پرواز در میارم و از حبیب میخوام که از رو به خط نواتل من تماس بگیره. ببینیم تماس به همون سهولتی که من گفتم قابلیت انجام داره. سلام حبیب. بله دارم ویدیو ضبط میکنم. امیدوارم دوستانمونم با ما باشن و صدای شما رو بشنوم. کیفیت صدا خوبه. خیلی ممنون. به همین سادگی تونستیم در واقع تماسمون رو بدون اینکه از رومینگ استفاده کنیم یا اینکه یه سیم کارت خارجی بخریم از ایران دریافت کنیم. فقط یه نکته که در واقع قسمت پنجم این ویدیو هست باید براتون بگم. این در واقع راهکار فقط برای دریافت تماس ها از ایران هست و پیامک ها رو متاسفانه منتقل نمیکنه. در نتیجه شما اگه توی گوشیتون منتظر پیامک مهمی هستین، حالا از سازمان های دولتی، از بانکتون در زمان سفر، میتونین خط تلفنتون رو بعد از اینکه دایورت کردین پلوی شخص امینی روشن بذارین، اون شخص پیامک های شما رو دریافت کنه و مطمئن باشین که تمام تماس هاتون مستقیم به خودتون برمیگرده. یه تجربه دیگه ای ما از رومینگ داریم در کشور ترکیه. میدونید که کشورهای کمی در واقع خدمات رومینگ ایران توشون قابل استفاده است که لینکش رو پایین این ویدیو براتون میذاریم. اگه خواستین از این تجربه هم استفاده کنید میتونید لینکش رو ببینید. بازم میگم زندگی یعنی سفر کردن. ما طلای و حبیب تو کانال طلا حبیبی نتورک منتظر شما هستیم. کانال ما رو سابسکرایب کنین، لایک یادتون نره. به امید دیدار.